تا حالا شده حس کنید وسایلتون دارن کل خونه رو میگیرن و دیگه جای نفس کشیدن ندارید؟ خب باید بگم شما تنها نیستید. حقیقتش اینه که تو زندگی‌های امروزی هممون به فضای بیشتری احتیاج داریم و خب خونه‌هامون که بزرگتر نمیشن. امروز می‌خوایم با هم ببینیم چطوری میشه این فضا رو دوباره مال خودمون کنیم و یکم آرامش به زندگیمون برگردونیم. مثلا دارین اسباب کشی می‌کنین یا خونه رو ریختین به هم که بازسازی کنین. شاید هم کسب و کارتون گرفته و دیگه جا برای انبار کردن کالاها ندارین. اینا همه سناریوهای آشنایین، نه؟ توی همه این موقعیت‌ها یه سوال بزرگ و مشترک تو ذهن هممون میاد. آخه با این همه وسیله چیکار کنیم؟ و میدونین این فقط یه مشکل یه جابجایی نیست، قضیه خیلی عمیق‌تر و احساسی تره. راستش ما داریم در مورد سرمایه و خاطراتمون حرف میزنیم. اینا چیزایی نیستن که بشه همینطوری یه گوشه انداختشون. به یه جای امن و مطمئن احتیاج دارن. خب حالا که همه با این مشکل آشناییم، بریم سراغ قسمت خوب ماجرا، یعنی راه حل. میخوایم ببینیم چرا اجاره کردن یه انبار میتونه یه تسلیم فوق‌العاده هوشمندانه باشه و چطوری مجموعه انبار دپو دقیقاً برای همین کار اینجاست تا کل این دغدغه رو براتون حل کنه. یه نگاه به این لیست بندازین. اسباب کشی، بازسازی، کمبود جا، اینا فقط بخشی از ماجراست. خیلی وقتا هم نیاز به فضا یه مسئله کاری و تجاریه. مثلا شاید شما یه فروشگاه آنلاین دارین که روز به روز داره بزرگتر میشه، یا شاید پیمانکار هستین و ابزار و مواد اولیه گرون قیمتی دارین. فرقی نمیکنه چه برای خونه چه برای کار، یه راه حل مشترک و عالی برای همه این موارد وجود داره. خیلی خوب، پس چه گزینه‌هایی روی میزه؟ بیاین با هم یه سر به دنیای انبارها بزنیم و ببینیم کدومشون دقیقاً همونیه که شما لازم دارین. توی انبار دپو این شما هستین که انتخاب میکنین. اگه وسایلتون خیلی حساسه یا حجمشون خیلی زیاده، انبار سوله‌ای مسقف مثل یه پناهگاه کامله. فرض کنین میخواین مبلمان آنتیک چوبی یا تجهیزات الکترونیکی خیلی حساس رو یه جایی بذارین. این سوله‌ها بهترین محافظت رو در برابر بارون، آفتاب مستقیم، گرد و خاک و هر چیز دیگه‌ای که فکرشو بکنین ارائه میدن. و اما میرسیم به یکی از محبوب ترین گزینه‌ها، انبارهای کانتینری. اینا رو میشه مثل یک گاو صندوق شخصی و کاملا اختصاصی برای خودتون در نظر بگیرین. فوق‌العاده امنن، درشون قفل و پلمپ میشه و برای همه چی عالیان، از وسایل خونه گرفته تا کالاهای تجاری. حالا اگه داستان شما اینه که فقط یکم فضای اضافه لازم دارین چی؟ خب اینجا انبار متری میشه هوشمندانه ترین و اقتصادی ترین انتخاب. مثلا برای چند تا کارتون لباس زمستونی یا مدارک و اسنادی که باید نگهشون داریم ولی دم دستتون نیستن. مزیت بزرگش اینه که شما دقیقاً به اندازه فضایی که لازم دارین پول میدین، نه یه سانت بیشتر. خب انتخاب سایز کانتینر شاید یکم گیج کننده به نظر بیاد، ولی ما کار رو براتون راحت کردیم. ببینید کانتینر 10 فوتی فکر کنین تقریباً اندازه بار یه نیسانه. برای وسایل یه اتاق خواب کاملاً کافیه. کانتینر 20 فوتی که از همه پرطرفدارتره، قشنگ وسایل یه آپارتمان یک خوابه یا یه دفتر کار کوچیک رو تو خودش جا میده. یعنی معادل یه کامیونت اساس کشی. و اگه دیگه واقعاً حجم وسایلتون زیاده، کانتینر 40 فوتی رو داریم که معادل 2 تا کامیونته. خب حالا میرسیم به مهمترین بخش ماجرا. بخشی که برای همه ما خط قرمزه و اصلاً نمیشه سرش شوخی کرد. امنیت. ببینین پیدا کردن جای یه بحثه، اما پیدا کردن یه جای امن یه بحث کاملاً متفاوته. به این موارد نگاه کنین. دوربین مداربسته 24 ساعته، نگهبانی که شبانه روز اونجاست، گیت‌های کنترل ورود و خروج و مهمتر از همه قفل و پلمپ اختصاصی برای هر واحد. اینا فقط چند تا تیتر نیستن، اینا لایه‌های مختلف یه سیستم امنیتی کاملن. خب این یعنی چی برای شما؟ یعنی اینکه شبا سرتون رو راحت میذارین رو بالش، چون میدونین وسایلتون توی یه دژ محکم نگهداری میشن و کلیدش فقط دست خودتونه. این یعنی همون آرامش خیالی که دنبالشیم. و یادتون باشه، امنیت فقط جلوگیری از دزدی نیست. امنیت در برابر طبیعت هم مهمه. این که میگیم کانتینرها عایق بندی شدن و تهویه مناسب دارن، دلیلش اینه که از اون آسیب‌های خاموش جلوگیری کنیم. چیزایی مثل کپک زدن، زنگ زدگی یا خراب شدن وسایل به خاطر گرما و سرمایه شدید. ما می‌خوایم وسایلتون رو دقیقاً همون جوری که به ما تحویل دادیم بهتون برگردونیم. 10. این عدد رو یادتون باشه. فقط یه عدده ولی خیلی مهمه.
چرا؟ چون این عدد یعنی راحتی شما. یعنی دسترسی آسون هر جای تهران که باشین. فرض کنین یه چیزی رو توی انبار گذاشتین و یهو فوری بهش احتیاج پیدا می‌کنین. اگه انبارتون اون سر شهر باشه، یه روز کاملتون از دست رفته. ولی وقتی ما توی شمال، جنوب، شرق، غرب و مرکز تهران شعبه داریم، یعنی همیشه یه انبار دپو بیخ گوش شماست. این یعنی هم تو وقتتون صرفه‌جویی میشه، هم تو انرژیتون. و این عدد 24. بیش از 24 سال سابقه. این عدد برای شما چی معنی میده؟ معنیش تجربه است. یعنی ما توی این 24 سال با هزاران مشتری مثل شما سر و کار داشتیم، با چالشاشون آشنا شدیم و یاد گرفتیم که چطور بهترین راه حل رو ارائه بدیم. این سابقه یعنی خیال شما میتونه از بابت همه چیز راحت باشه. یعنی اعتماد. بسیار خوب. تا اینجا با گزینه‌ها آشنا شدیم. حالا میخوایم شما رو به چند تا ابزار مهم مجهز کنیم تا بتونین مثل یک کارشناس حرفه‌ای بهترین انبار رو برای خودتون انتخاب کنین. این یه جورایی چکلیست شماست. این 4 تا قدم نقشه راه شماست. اول حجم وسایلتون رو تخمین بزنین. ببینین تقریباً وسایل چند تا اتاق رو دارین. دوم، امنیت و دسترسی رو چک کنین. حتما در مورد نگهبان، دوربین‌ها و شرایط بیمه بپرسین. سوم، به محیط انبار دقت کنین. مطمئن بشین که از گرد و خاک و رطوبت در امانه. و چهارم و خیلی مهم، قرارداد رو با دقت بخونین. حواستون به هزینه‌های جانبی یا شرایط تمدید باشه. یادتون باشه، یه انتخاب آگاهانه همیشه بهترین انتخابه. و اما بهترین قسمتش اینه که شما تو این مسیر تنها نیستین. اصلا لازم نیست خودتون همه چیز رو حدس بزنین. کارشناسای ما هستن که بهتون مشاوره رایگان بدن تا دقیقاً همون انباری رو انتخاب کنین که به کارتون میاد. نه بزرگتر و نه کوچیک‌تر. اینجوری مطمئن میشین که پولتون رو برای فضای اضافی هدر نمیدین. خب بیاین یه جمع‌بندی سریع بکنیم. چرا انبار دپو میتونه بهترین انتخاب برای شما باشه؟ پس اگه بخوایم خلاصه کنیم، شما با انتخاب انبار دپو چی به دست میارین؟ اول، تنوع کامل در انتخاب، از سوله و کانتینر گرفته تا انبار متری. دوم، امنیت بی‌نظیر با نظارت شبانه روزی. سوم، دسترسی راحت با 10 تا شعبه تو کل تهران. چهارم، قراردادهای منعطف، چه کوتاه مدت چه بلند مدت. و از همه مهمتر، آرامش خیال. آرامشی که نتیجه بیش از 24 سال تجربه ماست. این فقط یه شعار تبلیغاتی نیست، این تعهد ما به شماست. ما فقط بهتون جا اجاره نمیدیم، ما بهتون یه راه حل کامل و یه تجربه راحت و بی‌دردسر رو ارائه میدیم. و حالا انتخاب با شماست. یادتون باشه، فضای بیشتر فقط یعنی یه خونه خلوت‌تر، یعنی یه ذهن آرومتر، استرس کمتر و در نهایت کیفیت زندگی بالاتر. سوال اینه که آیا شما برای داشتن این آرامش آماده اید؟